اما بحث روز، بازار تهران. بسیاری صحبت از این میکنن این روزها با یادآوری تاریخ که بازار و بازاریان تهران و کشور بودند که اولا با اعتصابشون کمر حکومت پیشین رو شکستن و دوم هزینه بخش بزرگی از هزینه انقلاب رو متحمل شدند. و همیشه این سوال رو مطرح میکنند امروز که اگر در صنف‌های دیگر اعتصاب بشود، اگر کارکنان و کارمندان دولت، کارگران دست از کار بکشند، آیا بازار امروز همان بازار سال 57؟ آیا بازار با اعتصاب از یک طرف و با تقبل هزینه اعتصاب سایرین از سوی دیگر باعث انقلابی دیگر در ایران خواهد شد؟ از اساس این بازاری که امروز در تهران هست که حالا در جنوب شهر است و زمانی در جایی بود در قلب پایتخت، در نزدیکی کاخ پادشاه، در زمان قاجارها، در زمان محمدشاه قاجار حدود بیش از 160 سال پیش تأسیس شد. گرچه بازاری وجود داشت در زمان صفویه که سقفی نداشت، اما سقفی بر آن گذاشتند و بازار شد قلب اقتصاد و بعد قلب سیاست و بعد قلب مذهب در کنار سیاست و اقتصاد کشور. آنچه که تماشا می‌کنید تاریخچه‌ای است از بازار و نقشی که بازی کرد در انقلاب 57. باز خواهیم گشت با این پرسش عمده که آیا بازار میتواند قلب یک انقلاب دیگر باشد؟ بحث مفصلی خواهد بود. هر وقت حرف از اعتصاب عمومی برای گذر از جمهوری اسلامی به میان میآید، نخستین تصویری که در ذهن بسیاری از ایرانی‌ها نقش می‌بندد بازار است. حجره‌های نیمه تاریک با کرکره‌های پایین کشیده، تیمچه‌های ساکت و سراهای خلوت همان تصویری است که از انقلاب 57 در حافظه جمعی مانده. Up to now, strikes have been the chief weapon of government opponents. Many stores and businesses are still closed. اما واقعا اگر امروز بازار تعطیل شود، چه اتفاقی می‌افتد؟ پاسخ ساده نیست، چون بازار امروز دیگر بازار 57 نیست. بازار در تاریخ اجتماعی و اقتصادی ایران همیشه فراتر از یک مکان خرید و فروش بوده. تا پیش از دهه 50 بازار شریان اصلی اقتصاد سنتی در ایران بود. قلبی که شبکه‌ای از تولید کنندگان، توزیع کنندگان و اصناف را به هم پیوند می‌داد. بازار بزرگ تهران با سراها و تیمچه‌های بیشمارش نه تنها مرکز مبادلات داخلی، بلکه به نوعی ستاد اجتماعی و سیاسی کشور بود. این قلب تپنده با بازارهای تبریز، مشهد، اصفهان، شیراز و کرمانشاه پیوندی زنده داشت. اما بازار همواره یک ویژگی مهم فراتر از اقتصاد و سیاست هم داشت. بازاریان از صراف و تاجر بزرگ گرفته تا حجره‌دار خرد پشتوانه سنتی مذهب روحانیت بودند. این رابطه تاریخی از طریق وقف و پیوند با مساجد و هیئت‌های مذهبی حفظ می‌شد. با این وجود به لحاظ سیاسی 3 جریان عمده در بازار فعال بودند. این تقسیم بندی به خصوص در دهه 50 خورشیدی ملموس بود. جریان نخست بازاریان مصدقی و هوادار جبهه ملی بود، با چهره‌ای چون حاج مانیان که سابقه طولانی در حمایت مالی از مصدقی‌ها داشتند. بازاریان مذهبی و هیئت‌های مؤتلفه با حلقه‌های مانند اسکراولادی و عراقی گروه قدرتمند دوم در بازار بودند. برخلاف تصور عموم که گویی بازار همیشه در قرق این 2 جریان مذهبی و مصدقی بوده، جریان شاه دوست در بازار هم همیشه ریشه دار بود.
گروه‌های سنتی طرفدار پادشاه سومین جریان عمده در بازار بودند. این جریان به دلایل ملی و محافظه‌کاری سنتی به دولت و نظام شاهنشاهی نزدیک بود. اما در سال 57 فضای انقلابی و نفوذ شبکه‌های مذهبی به دو جریان اول دست بالا را داد. مذهبی‌ها و مصدقی‌ها علیه دولت شاهنشاهی شده بودند و برای سرنگونی شاه تمام ابزار خودشان را وارد میدان کردند. بازار مهمترین ابزار آنها بود. اعتصابات بازار ابتدا کوتاه و نمادین بود. پس از حوادث قم و تبریز در دی و بهمن 56. پس از 17 شهریور 57 بازار تهران و بسیاری از شهرهای بزرگ به طور هماهنگ تعطیل شدند و اعتصاب طولانی مدت آغاز شد. اما بازار فقط بسته نشد، به خزانه اعتراضات تبدیل شد. کمیته‌های هماهنگی بازار کمک‌های مالی جمع‌آوری می‌کردند. خانواده‌های کارگران اعتصابی و زندانیان را حمایت می‌کردند و هزینه چاپ اعلامیه‌ها و پشتیبانی از اعتصابات نفت و صنایع را تامین می‌کردند. این تصاویر از روزهایی است که بازاریان از جانب روح الله خمینی گوشت و مواد غذایی را میان مردم تقسیم می‌کردند. با تعطیلی بازار همزمان با اعتصابات نفت بسیاری از داد و ستدها و تأمین کالاهای اساسی مختل شد. حتی جریان هوادار نظام شاهنشاهی در بازار هم در ماه‌های منتهی به انقلاب تحت فشار فضای اجتماعی و نفوذ جریان‌های مذهبی تسلیم شد و بعضاً به صفوف مخالفان پیوست. تعطیلی بازار پیامی روشن به حکومت بود که یک از ستون‌های اجتماعی و اقتصادیش از کنترل خارج شده. بازاریان در آن زمان بعد از بیش از 3 ماه اعتصاب، چند روز پس از تغییر نظام سیاسی با فرمان خمینی به سر کارشان بازگشتند. شما چند وقت بود که در اعتصاب بودید؟ ما تقریباً 4 ماه میشه. زمانی که در اعتصاب بودین چیکار می‌کردین؟ تو منزل بودیم، جلسه، تظاهرات. فکر می‌کنین اگر اعتصاب ادامه پیدا می‌کرد شما یارای ادامه اون رو داشتین و می‌تونستین؟ بله. مطمئن؟ بله. مواقعی که شما کار نمی‌کردین از نظر مالی در مضیقه نبودین؟ نه خیر نه. بعد از چند ماه شما شروع به کار کردین؟ فکر می‌کنم حدود 4 ماه باشه. 3 ماه 4 ماه. مواقعی که کار نمی‌کردین چیکار می‌کردین؟ مواقعی کار نمی‌کردیم به نوعی مبارزه می‌کردیم. شما زمانی که کار نمی‌کردین از نظر مالی در مضیقه بودین یا نه؟ از نظر مادی بالاخره هر کسی یه جوری اداره می‌شد و به هم می‌رسیدیم. یعنی این همبستگی در تمام ایرانیان بود که به هم می‌رسیدن. آقا شما بعد از چند وقت احتساب امروز شروع کردیم؟ امروز بعد از 80 روزی که آمدیم با بازار. 80 روزی که آمدیم. بله. قبلا هم یه 15 روز تعطیل داشتیم که 3 روز آمدیم اول محرم شد بستیم. قبل از اونم باز 11 روز تعطیل داشتیم بسته بودیم. قبل از اونم روزهای
دیگر بود، یه روز 2 روز 3 روز باز تعطیلی داشتیم که نمی‌آمدیم بازار. بله، این مدتی که شما تعطیل بودین به عنوان اعتصاب و اعتراض، فعالیت دیگه هم داشتین؟ یعنی در تظاهرات شرکت می‌کردین یا مبارزاتی داشتین یا نه؟ در تظاهرات همه جا بودم من، همه جا در خدمت آقا رسیدیم. وقتی اخیراً که آمدن در کمیته رفتیم، بله همه کارا رو ما کردیم. امروز در اولین روز حرکت و کار چه احساسی دارین؟ خیلی خوشحالیم، خیلی شادیم واقعا. مثل بچه‌هایی میمونن که 3 ماه تعطیل بودن، امروز آمدن مدرسه، چقدر شادن. ما هم همونقدر امروز شادیم. امیدوارم که همیشه به همین شادی و به همین موفقیت و پیروزی باشید. انشالله سلامت باشید، خدا آقا رو موفق بداره، عاقبت همه بخیر باشه انشالله. خیلی متشکرم. قربان شما. بدون همراهی بازار و اعتصاب صنعت نفت، سقوط حکومت شاه دشوار بود. امروز اما معادلات به کلی تغییر کرده. اقتصاد ایران متمرکزتر و مدرنتر شده. سهم دولت، نفت، صنایع بزرگ و شبکه‌های تجاری مدرن بسیار بیشتر از گذشته است. بازار سنتی امروز بخش مهمی از اقتصاد غیررسمی را تشکیل می‌دهد، اما دیگر ستون فقرات اقتصاد کشور نیست. فروشگاه‌های زنجیره‌ای، مراکز تجاری مدرن، واردات دولتی و حتی تجارت الکترونیک جایگزین بخش بزرگی از مبادلات بازار شدند. سازماندهی صنفی بازار ضعیفتر و پراکنده‌تر شده و توان مالی و تبلیغاتی آن هم نسبت به 57 بسیار کمتر است. بازار 57 قلب اقتصاد و سیاست ایران بود. با یک تصمیم می توانست نبض کشور را کند یا تند کند. بازار امروز گرچه هنوز مهم و تأثیرگذار است، اما در دل اقتصادی پیچیده و متکی به دولت، نفت و شبکه‌های مدرن تجاری تنها یکی از اجزای معادله است. اعتصاب بازار امروز می تواند نمادین و محرک باشد، اما تعیین کننده نه. تصویر کرکره‌های پایین کشیده بازار هنوز در ذهن ایرانی‌ها زنده است، اما شاید باید پذیرفت که بازار دیگر بازار 57 نیست. اگر بازار 1357 نیست، پس باید چه کرد؟ اجازه بدید که بحثمون رو آغاز بکنیم با آقای دکتر مهدی امیری که دکترای خودشون رو در علوم سیاسی با گرایش سیاست تطبیقی و اندیشه سیاسی از دانشگاه تگزاس شمالی دریافت کردن. آقای دکتر دانش آموخته علوم سیاسی هستند و بارها باشون صحبت کردیم در مورد تغییر و امکان یک تغییر. خوش آمدید آقای دکتر در این روز یکشنبه در آمریکای شمالی. بازار 57 هست یا نیست؟ خیلی خلاصه خیر نیست و من اینطوری شروع کنم که میگن انقلاب‌ها فرزندان خودشون رو میخورن. جمهوری اسلامی هم فرزندان خودش رو خورده، هم فرزندان دیگران رو خورده و هم ساختارها و نهادهایی که در به وجود آوردنش دخیل بوده آنها رو هم به نوعی خورده یا تغییر شکل و ماهیت داده. یکی از مهمترین اون نهادها و سازمانهایی که آقای همدانی به نظر من دستخوش تحولات اساسی شده بازار و نهاد دینه، یعنی روحانیت. یعنی علاوه بر این مواردی که شما در مورد بازار گفتید و دیگران هم در مورد نهاد دین و روحانیت گفتن، خود جمهوری اسلامی، یعنی در واقع مثلا شما گفتید بازار به خاطر دیجیتال شدن تجارت و کلا تغییر کردن ماهیت اقتصاد دنیا و ایران فرق کرده، ولی جمهوری اسلامی هم به خاطر سیاست‌هاش از جمله ایجاد یه ساختار کاملا موازی اقتصادی بازار رو تضعیف و بلکه در آستانه بی اهمیت شدن قرار داده. همین کار رو در مورد نهادهای مؤثری که در شکلی خودش اتفاقا نقش داشتن مثل روحانیت، مثل مساجد، اونجا هم این کار رو کرده. حالا علاوه بر این که در اون نهاد دینی و روحانیت و مساجد هم مثل بازار زمان عوض شده، تغییر و بلکه تخریبش رو جمهوری اسلامی به صورت یک کاتالیست به شدت افزایش داده. و جواب کوتاه اینه که این بازار دیگه اون بازار نیست و اون اهمیت رو هم نداره.
ولی اهمیتش رو در اقتصاد داره، درسته یا خیر، یا جایگزین داره؟ به خاطر اینکه چیزی که من میخوام متوجه بشم، من هنوز حیران ماندم. اون هموطنان بازاری که من نمیدونم الان راستی کجا هستن، شاید این برنامه رو نگاه میکنن بعد از 47 سال، پرسید که چند ماه حساب میکنی؟ گفت 4 ماه. آیا از نظر مالی در مضیقه بودید؟ خیر. چی کار میکردید؟ مواقعی که کار نمیکردیم میرفتیم مبارزه میکردیم، رفتیم آقا رو دیدیم. حتی دلیل دارم این سوال ازتون میپرسم. ما میدونیم که نقشی که بازار در انقلاب 57 آقای دکتر امیری بازی کرد، جدای از فلج کردن اقتصاد، چرخه‌های اقتصاد در زمان انقلاب، کمک مالی بود که بازاری‌ها به انقلاب کردند. در قالب خمس و زکات بگیرید، در قالب چک‌های سفیدی که میدادن بگیرید، در قالب حمایت از کارگران و کارمندان و روند یک انقلاب. سوال حالا اینجاست، اگر این بازار سابق نیست، آیا چنین ساختار مالی در ایران داریم با همون کار کرد یا نه؟ سوال خیلی خوبیه. من فکر میکنم جمهوری اسلامی اگه بخوام در یک کلمه تعریفش بکنی، چارچوب حکومتیشو، کاری که کرده 2 ملت در یک کشور ایجاد کرده. همین کار رو تو اقتصادم کرده و این یکی از نتایج فاجعه بار این 46 سال بوده. حالا ربطش به بازار چیه؟ ببخشید منظورتونم متوجه نشدم. 2 ملت در یک کشور رو ممکنه توضیح بدین؟ الان توضیح میدم. این 2 ملت یک کشور در همه شؤونات و همه ساختارها هم نفوذ کرده. مثل آبی که بر اثر یک سیل ویرانگر در همه جای منزل شما، تو کمد لباستون، آشپزخونه‌تون نفوذ کنه. این روی کرد به حکومتداری همه جا نفوذ پیدا کرده. حالا ربطش به سوال شما چیه؟ این 2 ملت یک کشور یعنی اینکه جمهوری اسلامی در هر حوزه‌ای که شما فکر کنید 2 تا ساختار درست کرده که خودی و غیر خودی وجود داره. از پوشش شما گرفته، یه ملت وجود داره که حجاب نمیخواد، میخواد آزاد باشه. یه ملت درست کرده که میخواد مثل خودش باشه و متاسفانه باعث تقابل ملت ایران هم در بعضی حوزه‌ها، یعنی تقابل اجتماعی شده. حالا چه ما در موردش صحبت کنیم چه نکنیم. در حوزه اقتصاد هم همینه. یعنی ما یه اقتصاد عیان داریم که مثلا بقال سر کوچه شماست، وارد کننده هایی که از قدیم وارد میکردن، ولی یه اقتصاد دیگه هم وجود داره که دست خودشه، آدمای خودشن، سازمانای خودشن، نونخورای خودشن که کوچیک هم نیست. در این فرایند به نظر من بازار ایران قیچی شده. حالا این به معنی این نیست که کاملا از بین رفته. شما هنوز حجره ها رو دارید، هنوز آدما رو دارید و از اون مهمتر خیلی از سران اصلی بازار وابسته به جمهوری اسلامی هستند یا حالا زیر نظر جمهوری اسلامی هستند و بعد جواب پس بدن. بر همین خیلی وقتا اعتصاب‌ها هم از طریق اونها میتونه بشونه. این خیلی متفاوته با دوره آریامه که دولت انقدر متکفل امور اقتصادی نبود و از همه مهمتر، من با یکی از دوستان بسیار خوب تبریزیم که از فرزندان بازاری بود صحبت میکردم. من عاشق شهر تبریزم، اینم بگم، و هموطنان تبریز رو خیلی دوست دارم و واقعا خب بازار تبریز زمانی خیلی مهم بوده و به من میگفتش که ما چند نفر تو بازار داشتیم که هر چی که میگفتند گوش میکردن و در آستانه سال 57 اتفاقا خیلی از این افراد، حالا در بازار تبریز و در بازارهای دیگه هم احتمالاً همینطوری بوده، باعث بسیج شدن. یعنی مثلا بسیج، حالا یعنی چه به صورت اینکه بازار رو ببندیم، چه به صورت اینکه بسیج بشیم برای کمک به روحانیت یا آقای خمینی و امثال هم. ولی الان ایشون میگه مثلا دیگه این شکل از بازار و این شکل ساختار دیگه وجود نداره. یعنی اون معتمدین مذهبی که در بازار میشستن، حالا ما تو فیلم‌های جمهوری اسلامی می‌بینیم یا حاج آقایی که تسبیحی دستشه و یه چوتکه‌ای میندازه و یه هیئتی داره و اینا یواش یواش اصلا ناپدید شدن و یکی از دلایلی حالا این از یه نظر خوبه، به خاطر اینکه نشون میده که بازار ایران هم داره مدرن میشه و عرفی تر داره میشه، دیگه گیر اون سنت های قدیم نیست. ولی برای بسیج خیلی بده، به خاطر اینکه دیگه اون اتوریتی که بتونه بازار رو بسیج بکنه که آقا همه ببندید مثل اون فیلم شما، تقریبا وجود خارجی نداره. علاوه بر اینکه این رو هم در نظر بگیرید، بازار کارکردش در همه جای دنیا، هر جور بازاری، اینه که باز باشه. الان تو همین غرب کارفرما همه تلاشش اینه که مکانهای داد و ستد رو باز نگه داره، نه اینکه ببنده. برای همین اگر ما به سال 57 نگاه کنیم، بازار چون ذاتاً
میخواهد باز بماند به خاطر اینکه نهاد اقتصادی دنبال سود دیگه. درسته آقای احمدی؟ یعنی شما اگر بازاری باشی نمیخوای ببندی که. علت بستنش یه علت خیلی مهمش مراجع تقلید و وابستگی بازار سنتی به روحانیت و در مرحله آخر انقلاب ایران به آقای خمینی بود. خب یعنی در واقع یک دلیل غیر اقتصادی باعث این بازم اعتصاب بازار شد. درست. اون رو ما الان دیگه نداریم. یعنی نه روحانیت در تقابل با جمهوری اسلامی ان، بلکه تو جیب جمهوری اسلامی ان. همونطوری که گفتم مثلا به عنوان نهاد مستقل از بین رفتن و یکی از بزرگترین متضررین جمهوری اسلامی حالا در تاریخ خواهند نوشت. دین و روحانیت، خیلی هم اینو گفتن، یعنی اصلا به عنوان نهاد مستقل مزمحل شده توسط جمهوری اسلامی. و برای همینم بازاری که مأموریت ذاتیش سود هست، شما میری بازار نمیری که خدمات عمومی انجام بدی، که خیریه که نیست بازار، دنبال اینی که درآمد کسب کنی. باید یک عامل بیرونی باشه که شما دست از کار بکشی. این عامل بیرونی در سال 57 به خاطر سنتی بودن و مذهبی بودن بازار وجود داشت، ولی امروز بسیار بسیار کمرنگ شده، چون اولا اصلا بازار دیگه اون بازار نیست به خاطر اون نهادهای موازی که عرض کردم، و دوما اون پیوستگی و انسجامی که قبلا با روحانیت داشت و گوش به فرمان اونها بوده دیگه نداره. بنابراین هم کارکردش رو از دست داده، هم شکلش عوض شده. منظورتون کارکرد سیاسیه، درسته؟ بله. کارکرد اصلیش که سود اقتصادی است. یعنی شما میری بازاری میشی که پول در بیاری، نمیری اعتصاب بکنی که. اون عامل و در واقع اون کارکرد سیاسی که عامل اعتصابات و بسته شدن بود، اون دیگه وجود نداره، به خاطر اینکه اون روحانیتی یا اون سرانی که قبلا بهش میگفتن دست از کار بکش به اون صورت وجود نداره. اتفاقا اگرم در تهران یا در جاهای دیگه خودشونو میبندن، مثلا بازار موبایل، بازارهای مختلف، به خاطر بیشتر مسائل صنفیشونه، بعضی وقتا جواب میگیرن، بعضی وقتا به نظر من جواب نمیگیرن و اصلا اگرم بسته بمانند باید واقعا ما ببینیم که چه مقدار از اقتصاد ایران. من مثلا دیدم که چند وقت پیش دویچه وله یک گزارشی تهیه کرده بود که بیش از 80% بازار منسوجات و پوشاک در ایران مستقیم و غیر مستقیم در سپاه پاسداران وارداتش. درسته. خب این اصلا چه اعتباری اصلا دیگه برای بازار ایران باقی گذاشته؟ این بنابراین به نظر من نه اهمیت سابق رو داره و نه به خاطر گسستنش از اون نهاد بسیج کننده که اون زمان روحانیت بود اصلا امکان بسیجش مثل انقدر چابک و انقدر موثره مثل سال 57. امکان پول دادن چطور؟ ببینید انقلاب خرج داره، شوخی که نداریم. من صرف علاقه شخصی بسیار انقلاب 57 رو میبینم، دنبال میکنم، میپرسم، میخونم و بعضی از این شواهدی که من اینجا جمع کردم واقعا حیرت آوره. مثلا در یکی از چیزایی که میخوندم، مثلا اون تظاهرات معروف تاسوعا و عاشورایی که آخرین بود پیش از انقلاب در پاییز 57، بازاریان تا جایی پیش رفته بودن که فکر این رو کرده بودن که در سینی ها سکه های 2 قرونی و 2000 برای کسانی پخش بکنن که میخوان تلفن بزنن. برخی از مغازه ها در خیابان هایی که منتهی میشد به محل تظاهرات باز مانده بودند و خبرنگاران خارجی، این رو خبرنگار آژانس فرانس پرس گفته، خبرنگاران خارجی میرفتن به داخل مغازه از خطوط تلفن برای مخابره گزارشاشون به بیرون از ایران استفاده میکردن. مواردی هست که بازاری ها حتی فکر این رو کرده بودند که تظاهر کننده ها گشتنشون میشه، تشنهشون میشه و براشون آب و غذا فراهم میکردند. قبل از اینکه وارد تظاهرات روز تاسوعا بشید، برخی از این بازاریان از همون صنف نساجان و فروشنده های لباس که گفتین بین زنان روسری تقسیم میکردند. خب ببینید اینها در واقع یک بخشی از یک انقلاب هست، گسترده تر هست. از چکای سفید امضا و خمس و زکات و حق امام ها دارم میگذرم که میفرستادن با دلار 7 تومن و 8 تومن پاریس، از اینا دارم میگذرم. من حقیقت اینجاست که بازار نقش بزرگی رو از نظر اقتصادی و از نظر پول رسانی به بدنه‌های انقلاب بازی کرده. سوالی که من دارم و جوابش رو نگرفتم، پیدا نکردم، اینه که آیا در داخل ایران، دولت‌های خارجی رو فراموش بکنیم، آیا در داخل ایران نهادی پولدار بازار مانند مثل 57 وجود دارد
که بشه روش حساب کرد برای چنین کمک‌هایی؟ اگر منظورتون کمک به اعتصابات و کمک به مردم ایران، من واقعا چنین نهادی مثل بازار سال 57 در ایران نمیبینم. دیاسپورای خارج از کشور رو میبینم. برای همینم تو برنامه شما مطرحش کردم که باید دیاسپورا کمک بکنه. اون صندوق ایرانیای مقیم خارج از کشوره. بله دیاسپورا واژه فارسیش برای جامعه ایرانیان خارج از کشور به نظر من الان در بهترین موقعیت برای این کمک هستن. ولی ما تناقض و تضادی که الان داریم در تفاوتی که با سال 57 داریم اینه که آن کسانی که پشت آقای خمینی تو بازار آمدن و شما هم الان نمونه‌های خیلی خوبش رو گفتید، تلفنشون رو میدادن، روسری پخش میکردن، اینا انگیزهای غیر اقتصادی داشتن، اینا انگیزهای سیاسی و مذهبی داشتن. چون اپوزیسیون امروز ایران از اون شکل اپوزیسیون مذهبی دیگه نیست، بلکه دیده فاجعه مذهبو، اون ایدئولوژی مذهبی که شما میری به روحانیت یا به مرجع تقلید خمس میدی، زکات میدی رو نداره و این کار رو دشوار کرده برای بسیج مالی. من فکر میکنم راه حل اینه که ما ملیگرایی رو و وطن دوستی رو جاش بذاریم، ولی یه چیزی رو هم در نظر بگیریم. من جامعه شناس نیستم، من تحلیلگر علوم سیاسی هستم، پی اچ دی رو در علوم سیاسی گرفتم، ولی بر اساس مباحث جامعه شناسی سیاسی این رو من میتونم به شما بگم که نسل جدید ایران خب نسلی معطوف به زندگی است، نه معطوف به مبارزه‌ای که باعث شهادت شما یا آسیب به شما میشه. برخلاف 57 برخلاف 57ها. یعنی ببینید اگر اقبال امروز به شاهزاده رضا پهلوی وجود داره، اینه که ایشون پیام زندگی میده. خب این برای ایرانی آینده‌ای که به امید خدا از این وضعیت رها بشه، برای توسعهش عالیه، چون ما یه نسل جدیدی از ایرانیانی داریم که خوشفکرن، معطوف به زندگی‌ان و دوست دارن ایران رو آباد و زیبا و قشنگ ببینن. همینی که به اصطلاح ما میگیم نسل شیک پاسارگادی. ولی این برای گذار یه سری مشکلاتی ایجاد میکنه که ما باید دنبال راه حلش باشیم. چه مشکلاتی ایجاد میکنه؟ کسی که میخواد زندگی بکنه، کسی که میخواد آزاد باشه که از زندگی و مواهب زندگی لذت ببره، خیلی متفاوته با اون 57ی که مثلا حاضر بود برای مرجعش یا برای خمینی خودش رو به کشتن بده یا گشنگی بده یا سختی‌های خیلی فراوان بکشه. ما باید بتونیم این رو حل بکنیم. یه طوری شاید چطوری؟ خب ببینید خب یکی از کارهایی که جمهوری اسلامی با از بین بردن جامعه مدنی در ایران کرده اینه که، حالا اینم بگم چرا ما برای اینکه بفهمیم چقدر فاجعه اتفاق افتاده در ایران، در از بین، یعنی همونطوری که محیط زیست خشک شده است، جامعه سیاسی و جامعه و اجتماع در ایران هم جمهوری اسلامی سعی کرده خشک بکنه. در نتیجه حالا میخوام برسم به سوال شما که چیکار باید بکنیم با این تناقض. اتفاقی که افتاده اینه که به ایرانی ها با از بین بردن جامعه مدنی، اصناف، اتحادیه ها، حتی بازار ایران که دیگه اون نقش نداره، غیر مستقیم این حکومت های خودکامه به شما میگن آقا شما تنهایی، شما تک افتاده ای، شما اصلا کسی رو نداری که بتونی باهاش دست به همکاری، مشارکت و امثال هم بزنید. برای همین هم هست شما تو حتی صحبت‌های روزمره ما خیلی میشنیم که ما ایرانی‌ها میگیم مثلا ما نمیتونیم با هم همکاری کنیم، مثلا چرا ژاپنی‌ها میتونن ما نمیتونیم. خب دلیلش اینه که محملش رو از ما گرفته نظام خودکامه در طول تاریخ و به خصوص جمهوری اسلامی. یعنی میخواد بگه که شماها مشارکت بلد نیستید، چون شهروندی که احساس اتمیزه بودن بکنه، شهروندی که احساس بکنه که آقا هیچ تشکلی نداره، هیچ جایی نداره، هیچ ملجایی نداره، هیچ محلی نداره که حتی بره باش درد دل کنه، تک و تنهاست. 90 میلیون آدم تنها برای جمهوری اسلامی خیلی خوبه، چون اینا بسیج نمیکنن، دست به نوآوری برای بسیج نمیزنن و اینطوری جمهوری اسلامی خودش رو حفظ میکنه. اولین راه برای اینکه این مشکل رو حل بکنیم اینی که تا میتونیم بیایم و دور هم جمع بشیم، حالا چه از طریق تشکل‌های حرفی، چه اصنافمونه و به خصوص در خارج از کشور. حتی جمع شدن صرف این که ما 200 نفر، 300 نفر، 400 نفر، 500 نفر دور هم جمع بشیم، هم دیگه رو ببینیم، این خودش به نظر من ذیل این رژیم ها یک دستاورده. پس راه حل اول اینی که ما نذاریم جمع هامون رو اینا نابود بکنن،
چون جمهوری اسلامی با اون ساختار دوگانه‌اش یکی از اهداف مهمش اینه که همه تشکل‌ها رو نابود بکنه، همه صنف‌ها رو نابود بکنه و همه چی رو بیاره زیر چتر خودش و بلیت خودش. پس به نظر من یکی از اقدامات اینه که ما سعی کنیم که همکاری رو با هم تمرین کنیم و نذاریم این اتمیزه شدن رو جمهوری اسلامی بهش دست پیدا کنه. این به نظر من یکی از راه‌حل‌های مهمه در این راه. آقای دکتر امیری، بیاین با هم یک تمرینی بکنیم. من یک بازاریم، در فرمانیه تهران زندگی میکنم و چند باب مغازه در بازار تهران دارم. تجارتم مثلا فروش لاستیک اتومبیل ها یا خودروهای بزرگ سنگینه. فرزندان من مرتب به من میگن که میخوان وضع تغییر بکنه، خسته شدن، روسری سر نمیکنن، در خیابون میرن، شاهزاده رضا پهلوی رو دنبال میکنن، خواستار تغییرن. وقتی اسرائیل روی سرشون موشک میریخت خوشحال بودن، فکر میکردن جمهوری اسلامی داره تمام میشه. اما من به عنوان پدر اون خانواده نگرانم. من میگم برای این ثروت در طول این 47 سال زحمت کشیدم، از جنگ ایران و عراق گذشتم، تحریم‌های مختلف رو دیدم، دوران احمدی نژاد رو دیدم، تحریم بانک ملی رو دیدم، وقتی سویفت رو بستن من بودم که ضربه خوردم، وقتی که برجام شد کمی گشایش شامل حال من هم شد. حالا هم وضع بده، ولی اگر هرج و مرجی بشه، اگر بازار به هم بریزه، میان تجارت منو میبرن. معلوم نیست تکلیف پول من در بانک چی میشه، معلوم نیست آینده چه خواهد شد، ثبات کجا خواهد رفت. من رو قانع بکنید در شکل بازار امروز که بنده علاقه ای هم به جمهوری اسلامی ندارم به عنوان بازاری، اما من میخوام زندگیمو بکنم، من سیاسی نیستم. منو قانع بکنید من چرا باید به این انقلاب بپیوندم با این همه نگرانی. به نظرم خیلی ساده است. شما اگر این کار نکنی از بین میری. نه نمیرم. چرا این حرفو میزنید؟ من 4 باب مغازه دارم، حداقلش اینه که مغازه‌ام سر جاش میمونه. ببینید به مرور ببینید مثلا الان شما متمول ترین افراد در ایران، من با ایران که صحبت میکنم بهم میگن میترسیم بعضی وقتا مثلا با آیفونمون بریم تو خیابون، ماشینمون رو خط میندازن. ببینید ناامنی اجتماعی چیزی نیست که شما بتونید با پول به این راحتی بخریش. محافظم الان به همین الان محافظای خصوصی اومدن، حتی اونا هم شما رو نمیتونن حفظ بکنن. من کسانی رو از بازار میشناسم که مثلا شناساییشون اومدن خونهشون، نه تنها بعضی وسایل بردن، وسایلی که نتونستن مثلا ببرن و آسیب زدن و از اونجا خارج شدن. بنابراین مشکلاتی که در جمهوری اسلامی وجود داره سراغ همه خواهد اومد و اینم بهتون بگم خیلی از بازاری‌ها شاید متوجه اینم شدن. و همین من مثلا با اون دوستانی که گفتم تو تبریز صحبت می‌کردن، میگفتن تمایل به کمک کردن به روحانیت یا به حیات و اینا خیلی کم شده. خیلی از بازاری‌ها دوست دارن به خیریه‌ها کمک کنن. شاید اصلا یکی از دلایلی که خب جمهوری اسلامی به هر حال در خودکامگی هوشمنده، یکی از دلایلی که خود جمهوری اسلامی میره خیریه تشکیل میده همینه که اینو دیده، این فرآیندو، که بسیاری از متمولین، کسایی که تو بیزنسن، بازاری‌ها دیگه تمایل ندارن به جمهوری اسلامی پول بدن، میدنش به جاهای دیگه. حالا همه که قرار نیست بیان تو خیابون. یکی از کارهایی که این آقایون میتونن بکنن این که پول‌ها رو ببرن جای دیگه. به هر حال ما الان باید به هم دیگه کمک کنیم وقتی حکومت نمی‌کنه. حالا من همین سوالو دوباره در قالب اون بازاری از شما دارم. خیلی خوب، شما میگید که درست هم میگید وضعیت ناامنی بسیار زیاد هست، درست میگید. خود اون بازاری که حالا من الان در جلدش ظاهر شدم، تلفن ساده‌ای دستم میگیرم، اصلا ماشین ساده‌ای هم سوار میشم، کسی نفهمه کجا زندگی میکنم، همه اینها درست. به من بگید که چطور من میتونم به شما میگین خیریه، اتفاقا من به خیریه سرطان هم کمک میکنم، اما به من بگید اگر من بخوام به این انقلاب در کنار بچه‌هام وایستم چی کار باید بکنم؟ در اینی که به بیزنسم هم ضرر نزنم. من اهل لیست کردن نیستم. بله ببینید، خب تا یه حدی قابل فهم و طبیعی هم هست. گفتم چون شما وقتی که میری تو این بیزنس دنبال اینی که پول در بیاری. بله. بنابراین من واقع بینانه وقتی به داستان نگاه می‌کنم توقع ندارم شما الان داریم تمرین می‌کنیم با هم دیگه. من توقع ندارم شما دست به عملیات خیلی ویژه بزنی یا بری داد بزنی تو خیابون یا بری تو خیابون شرکت کنی. شما نقطه قوتت به عنوان یک بازاری پولته در وهله اول. بله. حالا بله شما ممکنه یه بازاری مثلا بدنساز هم باشی مثلا یا بیای تو خیابون، ولی اون چیزی که میشنته
پولته، یعنی شما تو کار تامین تو کار اقتصادی هستی، فعال اقتصادی هستی. بنابراین از اون میشه به انواع مختلف استفاده کرد. علاوه بر این که تا اونجایی که میشه، ببین الان یه بخش از داستان رو خیلی از بزرگان انجام دادن، اونم عدم کمک به اون نهادهای سنتی مذهبی دیگه این کار انجام نمیدن. بخشش به خاطر تغییر عمومی جامعه ایرانه، بخشش هم اینه که اصلا دیگه اون نقش رو دیگه بازار نداره، چون تضعیف شده، جای دیگه این کار میکنه. جمهوری اسلامی منابع مالیشو داره، روحانیت یه سازمان دولتی شده یا حکومتی شده، پول میگیره. ولی خب در سطح خودشون بازاری ها هم تاثیرگذار هستن، هم منابع مالی دارن، هم میتونن در مواقع اعتصاب یا اعتراض کمک‌های مالیشون رو انجام بدن. اگر ما به خصوص بتونیم صندوق‌های اعتصابمون رو در داخل و خارج از کشور تشکیل بدیم، حالا در داخل کشور که نمیتونیم بریم حساب بانکی داشته باشیم، ولی همون کاری که زمان شاه شد اینا کمک میکردن به اون صورتی که شما گفتی، این کار میتونه انجام بشه در مواقعی که بهش نیازه، در مواقعی که بحران‌ها ایجاد میشه. یعنی در واقع همون پولی که اینا قبلا میرفتن طبق اعتقاد دینیشون 1/5 مالشون رو میرفتن خمس میدادن به زعم خودشون حلال بشه، خب الان 1/5 هم نمیخواد، 10% رو میتونن کمک کنن در آینده اگر اعتصابی بشه، اگر اعتراضی بشه و نیاز باشه که اقشاری مثل بازاری‌ها به بقیه‌ای که به اعتصاب پیوستن کمک کنن. این باعث ایجاد شبکه اعتصاب میشه، کاری که مثلا ما در آفریقای جنوبی دیدیم. یعنی چون جمهوری اسلامی شبکه توزیع بر خودش درست کرده، مثلا فرض کنید الان من گزارشاتی خوندم که مثلا فروشگاه افق کوروش مال سپاهه یا ارتباط با سپاه داره. یعنی سپاه اونطوری که احمد نژاد گفت علاوه بر اینکه برادران قاچاقچی هستن، برادران بقال هم شدن. خب این یعنی چی؟ یعنی اینکه بازار ممکنه اون نقش توزیعیش رو از دست داده باشه ولی نقش مالیش رو در حد خودش که از دست نده. یعنی ممکنه ما نتونیم رو بازار حساب کنیم برای اینکه مثلا اقتصاد کشور فلج کنه، ولی بخشای دیگه ممکنه بتونن اون کار انجام بدن، مثل معلما، مثل کامیوندارا، مثل پرستارا، مثل حتی رفتگرا، حتی نانواها که جمهوری اسلامی جایگزینشون نکرده. ببین مثلا شبکه نانوایی های ایران، ما دست سپاه نیست که نونوایی ها همه محلی هست. حالا الان من این صحبتی کردم بعید نیست سپاه بره نونوایی هم بزنه، خب چون اینا مدلش یاد گرفتن. ولی این وسط مطمئناً بازار میتونه نقش کمک مالی داشته باشه، چون اصلا کارش هم اینه، پول درآوردن دیگه. شما یه زمانی 25% 20% میدادید به آخوندا و روحانیان، الان میتونید اگر اون روز فرا برسه حداقل از نظر روانی آماده این باشید که در این زمینه که نقطه قوتتون کمک بکنید. بله آقای دکتر امیری، باز من در همون جلد میمونم، سوال آخرم رو در اون جلد میپرسم و برمیگردم. من هنوز قانع نشدم که در صورت یک تغییر، در صورتی که من از فرزندان خودم، از همسایه خودم حمایت بکنم، مستاجرم دارم اجاره خونه از اون نگیرم، یک کمکی هم به اون بشه، در صورت تغییر وضع من بهتر خواهد شد. چطور وضع من بازاری بهتر میشه؟ من علوم سیاسی نخوندم، شما خوندین. اصلا شما شک نکنید که اگر این اقتصاد موازی که به شدت آسیبزاست به همه، من مثالی که میزنم اینه، مثال این اقتصاد دوگانه جمهوری اسلامی، حالا دوگانه رو مسامحتا ما میگیم، فقط دوتا که نیست، 10 نهاد اقتصادی داره، ولی منظورم اون نهادهای رسمی دولتی یا بخش خصوصیه و اون بخش حاکمیتی که خودش اصلا یه دنیای دیگه است. من عرض کردم 2 ملت در یک کشور ایجاد کردن اینا با این کارشون، که یکی از فجایعی که جمهوری اسلامی انجام داده همین، چون ایجاد تقابل اجتماعی کرده و از همه مهمتر پرتیش انقدر زیاده، یعنی انقدر آسیب اقتصادی زده که همه تحت تاثیر قرار گرفتن، از جمله بازاریان. مثالش اینه که شما فرض کنید یه فوبیا داشته باشی به عنوان پدر خانواده، یه ترسی داشته باشی که آقا چون یه عده‌ای اون بیرونن که میخوان اموال منو بکشن بالا یا جای منو بگیرن، حالا اون پدره بذاری جای جمهوری اسلامی، من از هر وسیله‌ای میرم 2 تا یا 3 تا یا 4 تا یا 5 تا میخرم. درسته. یعنی به جای یه ماشین 2 تا ماشین دارم، به جای یه دونه خونه میخوام 3 تا خونه بخرم و بعد توانت هم لزوما نرسه. خب وضعیت رفاه خانواده رو این وسواس شما که یکی ممکنه بیاد اینا رو از من بگیره، خب رو به نابودی میبره. شما هر چیزی رو میخواید 2-3 تاشو بگید در حالی که اصلا بهش نیاز نداری. حالا شما فرض کنید جمهوری اسلامی 10 تا نهاد امنیتی داره، 2 تا نهاد نظامی موازی داره،
دهها نهاد اطلاعاتی امنیتی داره و تو حوزه اقتصاد هم همین کاری کرده. یعنی فقط بنیاد مستضعفانه اینا نیست، یواش یواش داره بقالیاش هم خودش میزنه. حالا با تو دوره هاشمی شروع شد با فروشگاه‌های شهروند و رفاه و اینا که اصلا یه عده میگن برای تقابل با بازار ایجاد شد، برای اینکه بتونه بازار رو کنترل کنه و الان که دیگه اصلا افتاده در دست سپاه. خب مطمئنا در ایران آینده‌ای که ارتباط با جامعه بین‌المللی داره، شفافیت مالی بیشتری داره، به این معنا که شما به عنوان یه پارچه فروش تو بازار یه آدم پشت پرده تو سپاه باهات رقابت نمیکنه که مطمئنا برنده خواهد شد. چون گمرکات دستشونه، فرودگاه پیام کرج میگن اصلا مال فرودگاه بیزنسی سپاه پاسدارانه، هیچ نظارتی گمرک نداره. معلومه شما به عنوان یه بازاری سود میکنید. شما تحول بازار سنتی به بازار مدرن رو در ترکیه از 1960 تقریبا از دهه 30-40 شمسی تا به امروز نگاه کنید، میتونید آینده بازاری ایران رو ببینید. بازاری ها و حجره‌دارا و بنگاه های خیلی کوچک تبدیل شدن به بعضی از بزرگترین بنگاه های حتی دنیا. الان مثلا شما شرکت سابانجی رو ببینید، بله، در ترکیه که یه شرکت بزرگ صنعتیه و بعد چه ارتباطاتی با دنیا داره. حتی اسرائیل الان یکی از کارهایی که ترکیه میکنه برعکس رتوریکشون اینه که شرکت های دانش بنیان اسرائیلی رو میخره و ازشون استفاده میکنه. همون بازاری قدیم بودن که الان تحت شرایط جدیدی که ایجاد شده در ترکیه، مشوق‌های اقتصادی که هیچ فرقی هم نداره کدوم دولت بوده، همشون حمایت کردن، تبدیل شدن به شرکت‌های در سطح جهانی. من یه مثال دیگه که بزنم، مثلا شما میدونید خیلی از ایرانی‌ها که میرن اونجا آشنان، مثلا فرض کنید چون در ایران ممنوعیت وجود داره آبجو افس میخورن در ترکیه. اینا همه بنگاه‌های کوچیک بود، الان تو 28 شرکت 28 کشور دنیا توزیع میشه. ما مثلا بهنوش داشتیم که الان تقریبا شرکت ورشکسته است، فکر کنم اگه اشتباه نکنم دست بنیاد، نمیدونم اینو باید چک بکنم یا شما منم راستی آزمایی کنید در این زمینه. بسیار از این کارخونه‌ها مثلا زمزم، بقیه ارتباطات دولتی و حکومتی و حاکمیتی دارن. بنابراین این چیزی نیست که من بگم، نمونه‌هاش هست که بازار سنتی با باز شدن مرزها، با نبودن یه سیستم امنیتی که داره با شما رقابت میکنه و حتما شما توش بازنده میشی، وقتی اینا نباشه، این موانع کنار بده، مطمئنا بازار یکی از اولین کسانی که ازش سود میکنه و بعدش هم مردم ایران، به خاطر اینکه در شرایط بازار آزاد و در حالی که سیستم امنیتی توزیع نمیکنه و وارد نمیکنه و همه این کارهایی که انجام میده رو امروز نکنه، خب هم رو سطح قیمتا تاثیر میذاره و امثال هم که دیگه حالا باید اقتصاددانا در موردش صحبت کنیم. آقای امیری، از اون بازاری میام بیرون و خودم میشم. چطور ممکن است حکومت اسلامی از بازار استفاده بکنه علیه یک جنبش مردمی، علیه یک خیزش؟ این طرف هم ببینید من احساس میکنم که جمهوری اسلامی فقط به صورت نمادین بازار رو بر خودش حفظ کرده. به خاطر اینکه شما اگه خودت رو بذارید تو کفشای یه رژیم خودکامه‌ای مثل جمهوری اسلامی که انقدر مداخله گره، گفتیم انقدر مداخله گره که حتی خیلی ها در مباحث علوم سیاسی اقتدارگرا صورت بندیش نمی‌کنن، میگن توتالیتر یا تمامیت خواه هست. یعنی اگر شما جمهوری اسلامی رو مقایسه کنید فرضاً با عربستان، ممکنه عربستان هم دموکراسی نباشه ولی مردم نمیره تو خیابون 22 بهمن، نمیدونم مشارکت ایجابی نمیخواد یا اینقدر تصدیگری نداره در حد اینکه بقالی خودش هم راه بندازه، نمیدونم فروشگاه‌های مختلف تأسیس کنه، حالا این بجز کارهایی که میکرده از قبل. بنابراین من احساس میکنم که در زمینه توزیع، واردات و اینا خیلی به بازار نیاز نداره، ولی به صورت نمادین به خاطر اون پیوندی که با تاریخی که از خودش ساخته و مخصوصا سال 57 خمینی، بازار، روحانیت، ارتباط این دوتا با هم دیگه، دادن خمس، دادن زکات، این داستان رو حفظ کرده. مثل همه داستان‌های دیگه‌اش، مثل همه افسانه‌های دیگه‌اش که امروز برای 47 سال دیگه کار نمی‌کنه، ولی هنوز که هنوزه مسئولین جمهوری اسلامی وقتی مثلا میخوان یه سخنرانی بکنن میگن بسم الله الرحمن الرحیم، مردم شهید پرور، مردم دیندار ایران، بعد شروع میکنن حرفشون رو زدن. آیا به نظر شما جامعه ایران جامعه دیندار سال 57 بسیاری از آمار میدانی میگه ما یکی از کم دینترین یا بی دینترین کشورهای اسلامی هستیم؟ من نمیدونم کشوری رو که اندازه ایرانی‌ها رویگردان شده باشه از این مباحث. آمار خود جمهوری اسلامی بود. بله نه درسته و بعد در منطقه هم اینطوری شناخته میشیم. هیچ وقت از خاطرم نمیره در پاکستان وقتی گفتم ایرانیم گفتش در مقایسه در دینداری اونها یا در افغانستان دارم میکنم که بخش بزرگی از فرهنگ و وجودشون، به من گفت شما عیاشی.
منم خودم در تجربه‌ام در آمریکا آدمایی بهم گفتن این تناقض از کجا میاد. یعنی یک رسانه مذهبی که ما مثلا حتی تصاویرش رو در امریکا می‌بینیم که مثلا یه روز قدس اومدن و بعد ایرانیانی که اصلا کاملا متفاوتن یا ایرانیای توریست که حالا بعضی وقتا از اون ور میافتن به خاطر این همه محدودیتی که جمهوری اسلامی ایجاد کرده. بنابراین به نظر من بازار رو به عنوان یکی از مشهورات رواییشون نگه داشتن، چون جمهوری اسلامی به هر حال نیاز به یک روایت بر خودش داره، ولی آنچه که واقعیت اون روایت نیست. یعنی اصلا دیگه ما اون بازار خمس بده ارتباط با روحانیت رو ما نداریم. من کسانی تو همین بازارهایی که گفتم، مثلا در بازار تبریز، در بازار تهران، حتی از دوستان خیلی قدیم میشناسم که اینها از قدیم پلو میدادن، قیمه میدادن مثلا برای امام حسین و عاشورا تاسوعا، از شدت ناراحتی عمل کرده بکنن. دیدین به هیچ عنوان این کارا نمیکنن. اینا بعضی از مذهبی ترین و سنتی ترین اقشار ایران دارم در موردشون صحبت میکنم. این کار رو کاملا گذاشتن کنار، میگن اصلا حالمون بد میشه. اصلا چرا اصلا این کارو 40 سال میکردید؟ و خب چرا من اینو میگم؟ میخوام بگم که این بازاری که شکلش عوض شده، اهمیتش عوض شده، افراد توش اعتقاداتشون عوض شدن، چه فایده‌ای بر جمهوری اسلامی داره؟ چه سودی بر جمهوری اسلامی تامین میکنه به جز منافع نمادی؟ به خاطر اینکه همه این کارکردهایی که در سال 57 داشت رو جمهوری اسلامی به نوعی جایگزین کرده. خودش وارد میکنه، خودش فرودگاه داره، خودش نمیدونم دست حتی به توزیع میزنه. بنابراین اون بازاری که شما تو فیلمتون میگید، اون آقایی که میگه که من مثل یه بچه‌ای میمونم که بعد از 3 ماه تعطیلی حالا خوشحال اومدم، بعد دید امروز خوشحال یا گریه میکنه. انقدر دلم میخواد بدونم کجاست، انقدر دلم میخواد بدونم. اولا امیدوارم در قید حیات باشن، اگر هستن انقدر دوست دارم بدونم سرنوشتشون چی شد. سر از کالیفرنیا در آوردن یا هنوز در ایران بازاریان؟ بچه‌هاشون احتمالاً. اینو هم بله بفرمایید. آقای دکتر امیری، سوال آخرم از شما. به هر حال بازار و بازاری‌ها یک صنف بزرگ هستند در ایران، غیر قابل انکار. مردم چطوری میتونن کمک بکنن به این صنف که بپیوندن به یک جریان تحول؟ ببینید بسیار اینجور سوالات از اون سوالات سخته که مثلا ما یک قشر رو چه کار بکنیم که مثلا به ما بپیوندد یا چگونه اونها رو از نظر بسیج فعال بکنیم. به خصوص عرض کردم اون اقشاری که دلیل وجودیشون اعتراض نیست. مثلا ببینید معلمان به صورت تاریخی تمایل به اعتراضشون زیاد بوده، کارگران تمایلشون زیاد بوده. چرا؟ چون کارگران به خصوص صنعتی، حتی کشاورزان، وصل به یک جنبش چپ مارکسیستی یا غیر مارکسیستی چپی جهانی بودن. تو امریکا اینطوریه. چه کسانی میرن اعتصاب میکنن؟ قشر کارگر، اونایی که مثلا فرض کنید آقای سندرز دوست دارن. سرمایه‌دارا که نمیرن اعتصاب کنن، سیلیکون ولی که نمیره اعتصاب کنه. درست میگم؟ باریستاها ممکنه که کارگران تو استارباکس اعتصاب بکنن، ولی صاحب اون کافی شاپ که نمیخواد اعتصاب کنه. همین مکانیزم ها هم تو ایران وجود داره. یعنی بازاری ها دلیل وجودیشون اعتصاب نیست. ما به جای اینکه روشون همش فشار بیاریم که مثلا شما چرا این همپرست نیستین، شما چرا به ما نپیوستین، چون میگم گروه‌های بهتری وجود داره که اول با اونا شما شروع کنید. همونطور که تو مسابقه قبلیتون گفتم، مثلا ریزش نیروهای امنیتی که میتونه مثلا فرض کنید با نیروهای نرم شروع بشه. شما لزوما نیاز نداره برید دنبال سپاه، میتونید با پلیس شروع کنید. کاری که در صربستان اتفاق افتاد علیه میلوسوویچ، با پلیس شروع کردن، نه علیه پلیس امنیتی، چون اونا سخته. ولی هم اینا خب تارگت های بهتری هم بر موبیلیزیشن، چون تاثیر بیشتری داره نیروی سرکوب تا بازار. از اون طرف همونطوری که گفتم بازار مأموریتش اعتصاب نیست. گفتم کارگرها، راننده‌ها، حتی اینا تمایل به اعتصابشون به نظر من پتانسیلش بیشتره. ما به جای اینکه گفتگو رو این بکنیم که چرا بازار نمیاد ببنده، چرا نمیاد تو خیابون، چرا هیچ کاری نمیکنه، که اگه بکنه خیلی هم خوبه، ولی همونطوری که میبینید خیلی این کار رو به اندازه اقشار دیگه انجام نمیده. به همین دلیلی که گفتم ما میتونیم ازشون بخوایم که توانمندسازی کنن، enablement. یعنی به جای اینکه ازشون توقع بستن یا توقع اومدن تو خیابون داشته باشیم که در جای خودش بسیار خوبه اگر به اون نقطه برسیم، ولی گفتم مأموریت ذاتیشون اینا بیزنس و سوده. ازشون بخوام همون بر اساس مأموریت ذاتیشون به اقشار دیگه
به جنبش‌های دیگه یا به گروه‌های دیگه کمک کنن و به فرآیند اینیبلمنت کمک بکنن. من به نظرم شاید این تغییر گفتگویی باعث شه ما از اون لنز 57 رها بشیم که اینا یکی از نیروهای جنبشی هستن، چون دیگه نیستن به همون دلایلی گفتم، دلایل ساختاری و دلایل اعتقادیشون، دیگه اونا نیستن که در سال 57 بودن. ولی اینطوری از اون توانشون هم به نظر من ما میتونیم استفاده کنیم. حالا چگونه این باید وارد دیالوگ هامون بشه، وارد صحبت هامون بشه، با کارشناسای دیگه شما صحبت کنیم که حالا این اینیبلمنت چجوری میتونه انجام بشه. چون یکی از مباحث مهم مربوط به اعتراضات و جنبش‌ها که حالا در زمان خودش باید صحبت کنیم نوآوریه. یعنی هر انقلابی نوآوری خاص خودش داره. مثلا نوآوری، یکی از نوآوری سال 57 این کاست پر کردن ها بود، از طریق مساج توزیع کردن بود که شما خودتون میدونید، تو گزارشاتش هم بود. ممکن است ما روش‌های جدیدی پیدا بکنیم، ممکنه، ولی باید این گفتگو شروع بشه. یعنی هر کدوم از این اقشاری که میتونن کمک بکنن به جنبش مردم ایران، بر اساس ماهیتشون ازشون کمک بخوایم. از یه راننده کامیون شما ممکنه میتونی بخوای که ماشینتو متوقف کن، یا از یه کارگر میتونی بخوای چرخ تولید رو متوقف کن، ولی خیلی سخت‌تر از یه بازاری بخوای بهش بگی آقا پول در نیار. ولی خیلی راحت‌تر میتونی بهش بگی آقا پولتو کمک کن. بنابراین من احساس میکنم که اگر ما بتونیم گفتگومون رو بر اساس توانمندی‌های ذاتی هر کدوم از این بیزنس‌ها، هر کدوم از این صنف‌ها تنظیم بکنیم، بسیار به این داستان کمک خواهد کرد. میتونستیم ساعت‌ها با هم صحبت بکنیم. مثل همیشه آقای دکتر مهدی امیری، سپاسگزارم از شما که از شیکاگو با ما صحبت کردید. ممنونم.